روشن میشه. این لامپ روشن شدن مفهومش اینه که این برق الان مثبت باتری رو داره. شما وقتی جعبه دزدگیر رو باز می‌کنین با یونیت دزدگیر مواجه میشین و یه چند تا سوکت به سیمای خیلی زیادی دزدگیر تصویری ریموتاش به این صورت هست. ریموتاش دو طرفه است، یعنی هم میتونه اطلاعات بفرسته هم میتونه اطلاعات بگیره. داشتیم برای برق مثبت دائم. پس برای GPS ما هم این سیم قرمزی که روش فیوز قرار گرفته برای برق